ببینم شما چجوری اعداد رو با انگشتاتون میشمارین؟ از کوچیک شروع میکنین یا از انگشت 60 شروع میکنین که خیلی هم سخته؟ میدونستی اینکه چجوری با انگشتمون بشماریم یه جوری نشون دهنده فرهنگمون هستش؟ با من تو این ویدیو ببینید تا بهتون بگم. توی انگلستان و کشورهای اروپایی معمولا از انگشت 60 استفاده میکنن، یعنی میگن 1 2 3 4. نمیتونم من بشمارم. توی کشور مثل ایران و کشور خاورمیانه و خب بعضی از کشورهای آسیایی معمولا از انگشت کوچیکه استفاده میکنن، میگیم 1 2 3 4. توی ژاپن دستا بازه، میگن 1 2 3 4 اینجوری میشمارن. توی آمریکا از انگشت سبابه استفاده میکنن، میگن 1 2 3 4. توی هند از این بندای انگشت استفاده میکنن، میگن 1 2 3 4 5 اینجوری که خب زیادتر باشه. حالا چرا اینجوری میشمارن؟ کشورهای مثلا که از انگشت 60 شروع میکنن به این خاطر هستش که انگشت 60 رو قوی‌ترین انگشت میدونن، به خاطر هم از این شروع میکنن. کشورهای مثل کشور ما یا خاورمیانه از این کوچیکه شروع میکنن، یه جوری انگار نماد این هستش که از سمت کوچیک‌تره مثلا شروع میکنه به سمت انگشت بزرگتر و یه جوری انگار مثلا پیشرفت و رشد و اینا رو معنی میده. ولی اصولا کلا این نشون دهنده فرهنگ ما هستش، به خاطر سیستم آموزشیه، به خاطر اینکه مثلا بچه‌ها تو چه سیستمی بزرگ شدن خیلی تاثیر داره. اینکه مثلا حالا اینکه پدر مادرش و معلمشون چه جوری شمردن خب خیلی تاثیر داره دیگه، و خب این نشون دهنده این هستش که تو هر کشور یه جور خاصی میشمارن. جالب بود نه؟